تا الان فقط اسکلت صفحه لاگینمون رو ساختیم، اما یه مشکل داره. انگار همه چی چسبیده به هم. امروز فقط با 4 تا ویژگی CSS از یه صفحه خشک و بیرو تبدیلش میکنیم به این صفحه تمیز و حرفه‌ای. درود به همگی. من النازم. خوش اومدید به جلسه 6 از آموزش HTML و CSS. امروز قرار با هم مارجین، پدینگ، بوردر و بوردر ریدیوس رو یاد بگیریم و همون لحظه روی پروژه لاگینمون اجراش کنیم. بخش اول، چرا اصلا پدینگ نیاز داریم؟ دقت کنید اینجا کلمه لاگین خیلی چسبیده به کادر دورش. میتونه خیلی قشنگ‌تر از این در بیاد، یا اینجا کلمه یوزرنیم یا پسورد خیلی نزدیک هستن به کادر دورشون. ما توی اینسپکت داخل همین بخشی که آوردیم توی استایل میتونیم مقدار پدینگ و بوردر و مارجینمون از چپ و راست و بالا و پایین رو متوجه بشیم و دقیقاً مقدار خود المانمون رو هم مشخص کنیم. اگه اینجا فایل CSS تشکیل بدیم، میتونیم به هر کدوم از این موارد که دلخواهمون هست استایل بدیم. یه لینک ایجاد میکنیم با REL استایل شیت، hrefش رو میایم آدرس فایل style.css همون در همین پوشه فعلی رو بهش میدیم که فایل استایلمون رو لینک کنیم به فایل HTML. حالا به تک عنوانمون یه کلاس میدیم، کلاس هدوان، و این طرف صداش میزنیم. پدینگ بهش میدیم 20 پیکسل و این طرف میتونیم مشاهده کنیم که از بالا و پایین و چپ و راست بهش 20 پیکسل فاصله داد. پس پدینگ یعنی فاصله محتوای داخلی عنصر تا دیواره خودش. چند مورد دیگه هم ما میتونیم پدینگ رو بهش بدیم. مثلا اگر 2 تا عدد توی بخش پدینگ وارد کنیم، همونطور که میبینید پدینگ بالا و پایینش رو 30 پیکسل در نظر میگیره، یعنی عدد اولمون، و پدینگ چپ و راست رو برای ما 50 پیکسل در نظر میگیره، یعنی عدد دوممون. اگر 4 تا عدد توی بخش پدینگ بهش بدیم، اولی میشه پدینگ بالا، بعدیش راست، بعدیش پایین و بعدی هم چپ. طبق چرخش عقربه های ساعت بهش پدینگ میده. ببینید 20 40 10 5 ساعت گرده مقداره هایی که بهمون میده. اولم از بالا شروع میکنه. پس ما میتونیم هم پدینگ بالا و پایین و چپ و راست رو جدا بدیم، هم برای هر کدوم از طرفینمون یه مقدار جدا تعیین کنیم. حتی ما میتونیم 0 هم براش بذاریم. اگه اینجا 0 بذاریم میچسبه به سمت چپ سایتمون و دیگه پدینگ سمت چپش 0. یه مدل دیگه هم که میتونیم پدینگ بدیم این هست که پدینگ تاپ پدینگ رایت پدینگ پدینگ باتم و حتی پدینگ لفت رو بهش بدیم. همطور که میبینید میتونید یکی از پدینگ ها رو حتی ندید یا اصلا هیچ کدوم از اینا رو ندید و فقط مثلا پدینگ تاپ رو بدیم بهش. همه این کارها رو میتونیم انجام بدیم به صورت جداگانه. تگ دارن برای استایل و میتونیم همه رو داخل یه دونه کد پدینگ هم استایل دهی کنیم. اگه پدینگ خالی و یه عدد بذاریم به 4 طرف به یه اندازه پدینگ میده. پس بازم میگیم پدینگ یعنی فاصله محتوای داخلی عنصر تا دیواره خودش. اما یه موضوعی، اگر ما ویدث رو بدیم 200 پیکسل و یه پدینگ 10 پیکسل هم به 4 طرفش بدیم، بازم عرضمون 200 پیکسل میمونه یا بیشتر میشه؟
همطور که میبینید عرض محتوای داخلیمون فقط 200 پیکسل میمونه و دو طرفش به علاوه 2 تا 10 میشه. یعنی یه 10 چپش یه 10 راستش به علاوه یه دونه 200 هم که خودش هست 220 میشه در اصل عرض کل المانمون. حالا چیکار کنیم که وقتی ویدث رو میدیم دقیقاً همون 200 پیکسل بشه و با اضافه کردن پدینگ و بوردر بیشتر از 200 پیکسل نشه؟ برای اینکه اندازه واقعی عنصر از اون چیزی که ما تعیین کردیم بیشتر نشه، یه دونه کد باید بزنیم که بعد از بخش بوردر بهتون میگم. بخش دوم، مارجین. اگر اینجا یه دونه باتن با تایپ ریست هم اضافه کنیم، این طرف میتونیم مشاهده کنیم که اینا خیلی به هم نزدیکن و خیلی چسبیدن به هم. خب چجوری میتونیم یه ذره فاصله بدیمشون از هم دیگه؟ اگر اینجا اینها رو در نظر بگیریم و مارجین و بوردر و پدینگشون رو داشته باشیم، میبینیم که خودشون یه سری پدینگ دارن که فاصله اون نوشتهشون از کادر دور دکمه لاگینمون هست یا دکمه ریست. یه بوردر هم خودشون دارن که اون کادر دورش محسوب میشه. حالا ما میایم بهش مارجین بدیم. ببینیم مارجین چیه؟ اینجا با باتن صداشون میزنیم، بهشون یه مارجین میدیم 20 پیکسل. واو چقدر فاصله گرفتن. میبینید پدینگ میشه اون فاصله عنصر از داخل کادرش، بوردر میشه کادر عنصرمون و مارجین میشه فاصله کل عنصرمون از عناصر و المانهای بیرونیش. الان از همه طرف 20 پیکسل فاصله گرفت. خب بذارید اینو بکنیم یه دونه 10 پیکسل با یه دونه 20 پیکسل دوباره. میبینید بالا پایینش شد 10 و چپ و راستش شد 20 پیکسل. پس این رو هم میتونیم مثل پدینگ مقدار دهی کنیم. اگه 4 تا بهش بدیم اول بالا، بعد راست، بعد پایین و بعد چپ مقدار دهی میشه و حتی میتونیم باتم و تاپ و لفت و رایتشون رو هم مشخص کنیم. پس بذارید فقط بهش برای چپ و راست مقدار بدیم. هر کدومشون 5 پیکسل از چپ و راستشون فاصله دارن. این دکمه لاگین و این هم دکمه ریست. بالا پایین رو هم مقداری نمیدیم چون صلاح ندونستیم فعلا. خب الان اگر بخوایم هم دوتا اینپوتمون هم دوتا باتنمون این 5 پیکسل فاصله از چپ و راست رو بگیرن، باید چی کار کنیم؟ درسته، کنار این باتن یه دونه اینپوت هم اضافه میکنیم. ببینید الان هم برای اینپوت یوزرنیم، هم برای اینپوت پسورد و هم برای هر دو باتنمون اون 5 پیکسل فاصله چپ و راست اعمال شده. بخش سوم، بوردر. بوردر بخوایم بدیم چند تا قسمت داره. بیاید روی همین باتن ها و اینپوت هامون امتحان کنیم. اول باید بیایم اندازه یا ضخامت اون بوردر رو مشخص کنیم. مثلا اگه بذاریم 5 پیکسل و بعدش استایلمون رو باید مشخص کنیم. استایلش میتونه سالید باشه که اینطوری خط صاف تشکیل میده و هیچ فاصله بین خطش نیست. میتونه دشت باشه که خط خط نشون میده و خط چین هست انگار. میتونه هم داتد باشه که نقطه نقطه ای هست. ما اینجا سالید رو بیشتر استفاده میکنیم و میتونیم آخرش هم بهش کالر بدیم. کالرش رو چی بدیم؟ مثلا اگر بیایم همون رنگ RGB که بالا برای بک‌گراند لاگین فرم دادیم رو استفاده کنیم، قشنگ میشه. میبینید یه همچین بوردری به ما داد ولی 5 پیکسل انگار خیلی ضخیمه. 2 پیکسل چطوره؟ بهتر تمیزتر شده. پس اینطوری هم میتونیم بوردر بدیم به اجساممون. برای همه اجسام هم کار میکنه. چه عکس باشه، چه تکست باشه، چه اینپوت، چه باتن، چه هر چیز دیگه ای.
الان ما میتونیم مثلا به کل اون دیوی که تگ لاگینمون داخلش هست استایل بدیم. یک کلاس برش گذاشتیم لاگین کارت. بوردر بهش میدیم 2 پیکسل سالید و خاکستری باشه. میبینید؟ به این هم ما حتی میتونیم بوردر بدیم. بیاید یه مقدار پدینگ هم بهش بدیم که از اجسام داخلیش فاصله بگیره. به همه طرفش 10 پیکسل پدینگ دادیم. اگه بخوایم کل این المان ها رو بیاریم وسط چین کنیم، باید یه دونه استایل رو یاد بگیریم که جلسات آینده بهش میپردازیم. فعلا بیاید اینجا یه بریک بزنیم که باتن رو از اینپوت ها جدا کنه. پس اینجوری باید بهشون مارجین تاپ و باتم هم بدیم. اگر اینجا مارجین تاپ و باتمش هم 10 پیکسل بذاریم، خیلی تمیزتر و قشنگتر میشه. به نظرم یه بریک هم میتونیم اینجا بزنیم. بله اینجوری خیلی تمیزتر میشه همشون. برای بوردر هم ما دقیقا میتونیم بوردر تاپ، بوردر باتم، بوردر رایت، بوردر لفت رو بهش بدیم. چطوری؟ اگه ما بیایم جدا به اینپوت هامون استایل بدیم، بوردر تاپش رو بکنیم نان. خب اون خط کادر بالاییش از بین رفت. توی این بوردرش رو کامل بکنیم نان و فقط بوردر باتم بهش بدیم. دو پیکسل سالید و همون رنگ. میبینید خیلی شیک‌تر و حرفه‌ای‌تر شد. خب پس بیایم اینو از اینجا برداریم و فقط به باتمامون به صورت جداگونه بوردر بدیم. خب این رو همینجا نوشتیم. بیاید به باتمامون بک‌گراند هم بدیم و بک‌گراندش رو عوض کنیم. یه بک‌گراند لیمویی طور بهش بدیم یا لایت یلو. حتی میتونیم پررنگ‌ترش هم بکنیم. بله یک بک‌گراند لیمویی خیلی خوشگل بهش دادیم. الان برعکس مینیونی که بالا داریم هم میاد. خب گفتم بهتون یاد میدم که چطوری میتونیم اندازه ویتسمون رو ثابت نگه داریم و با دادن پدینگ و بوردر و مارجین و اینها اصلا اندازش تغییر نکنه. اولی که باید بهتون بگم مارجین فاصله المان ها از المان های اطرافشون هست. یعنی اینکه شما اگر بیاید اینجا توی بخش دیومون این هد رو در نظر بگیرید، اون بخش های کرم رنگی که بالاش هست، بخش های کرم رنگی که بالاش داره به همون مارجین رو نشون میدن، ولی اندازه کل المانمون شامل فقط پدینگ و فقط خود المان هست و همچنین بوردر هم داخل اون فضای داخلی محسوب میشه. اگه بیایم به هدینگ به لاگینمون برای چند لحظه بوردر بدیم، متوجه میشیم که کل فاصله بیتسمون که 200 پیکسل بود از اینجا محسوب میشه که بوردر چپمون هست تا میره به بوردر راست میرسه. پس فرمولش اینجوری میشه: بیتسی که ما تعیین کردیم به علاوه 2 برابر اندازه پدینگمون، یا میتونیم پدینگ راست رو به علاوه پدینگ چپ کنیم اگر که
اندازه‌شون متفاوته. به علاوه 2 برابر اندازه بوردرمون. یا بازم میتونیم بوردر راست و با بوردر چپ با هم جمع کنیم. ممکنه که اندازه هاشون متفاوت بشه. خب پس این شد اندازه اون ویتس اصلی که ما داریم داخل المانمون، نه اونی که تعریف کردیم. اون جزئی از این هست. وگرنه عرض واقعی المان بیشتر از این محسوب میشه. حالا اگر بخوایم اینطوری نشه و دقیقاً همون 200 پیکسل باشه، باید بیایم چند تا استایل بهش بدیم. یکی باکس سایزینگ هست. این باید بشه بوردر باکس. اگه این رو بکنیم بوردر باکس، کل المان ما میشه 200 پیکسل. یعنی چی؟ یعنی انقدر میاد این اندازه المان داخلیمون رو کوچیک میکنه که اون پدینگ و بوردر که ما تعیین کردیم داخلش جا بشه و مجموع همشون با هم که فرمولش رو بهتون گفتم بشه 200 پیکسل. یعنی به جای اینکه بیاد خارج از اون 200 پیکسلی که ما تعریف کردیم پدینگ و بوردر بده، همه رو یه جوری فشرده میکنه که مجموعشون بشه 200 پیکسل. خب ولی مارجین اصلا جزء این مورد حساب نمیشه. اگه ما اینجا بهش یه دونه مارجین مارجین 20 پیکسل بدیم، میبینید که اصلا اندازه خودش تغییر نکرد، فقط مارجین رو از خارج از المان بهش اضافه کرده. پس این باکس سایزینگمون که برابر با بوردر باکس هست تأثیری روی مارجین نداره، فقط اندازه المانمون رو، اندازه نوشتمون رو اونقدر کوچیک میکنه که پدینگ و بوردرمون هم تو اون 200 پیکسل جا بشن. الان اگر که ما بیایم مارجینمون رو حذف کنیم، میبینیم که المانمون بدون تغییر سایز فقط برگشت سر جای قبلیش. اگه بیایم بوردرمون رو حذف کنیم، سایز المانمون بزرگتر میشه چون دیگه بوردری نداره که بخواد از اون 200 پیکسل کم بشه. اگه دقت کنیم دو طرفمون 2 تا 10 پیکسل داریم برای پدینگ که مجموعاً میشه 20 پیکسل و عرض المان داخلیمون هم 180 پیکسل هست، همونطور که طبق فرمول بهتون گفتم. این رو برای تمام المان هایی که میخواید میتونید وارد کنید. بیاید به باتنمون یه دونه پدینگ هم بدیم که قشنگتر بشه. اگه 7 رو به بالا بدیم و 10 رو به چپ و راست بدیم فکر میکنم بهتر باشه. بله، دکمه‌مون خیلی زیباتر شدن. بخش 4 بوردر رادیوس. اگه ما بخوایم این بوردر هایی که میدیم یا حتی اینجا برای لاگین فرم این بک‌گراندی که دادیم 4 گوشش هلالی بشه و اینقدر تیز نباشه، باید بیایم از بوردر رادیوس استفاده کنیم. حتی اگه بوردر نداریم هم بوردر رادیوس به کارمون میاد. مثلا اینجا بوردر رادیوس اگه استفاده کنیم 20 پیکسل بهش بدیم، میبینید که هلالی میشه ولی خیلی زیاد شد انگار. بذارید کم کنیم. 10 پیکسل خیلی زیباتره. همین کار میتونیم برای باتن هامون هم انجام بدیم. بوردر رادیوس 10 پیکسل خیلی قشنگ شد ولی انگار بهتره که یکم تغییرش بدیم. اگه 20 پیکسل بدیم این شکلی میشه که خیلی قشنگ تره. ما میشه مقادیر دیگه هم بهش بدیم. مثلا 50 پیکسل اگه بهش بدیم خیلی هلالی تر میشه، یا حتی 70 اگه بهش بدیم. از این جای به بعد دیگه انگار هلالی نمیشه، درسته؟ اگه 100 بهش بدیم چطور؟ خب این 100مون چه فرقی با 50 داره؟ فرق خاصی نداره. از این جایی به بعد تا جایی که المانمون ظرفیت داشته باشه هلالش میکنه. خب اگه درصد بهش بدیم چطور؟ یه بیزی قشنگ برامون درست کرد. $5 هم اصلا حس نمیشه. 20% چطور؟ آها. پس درصد انگار فقط برای دایره درست کردن قشنگه، وگرنه اونجوری خیلی اون تیزی هایی که اطراف داریم رو از بین نمیبره. اگر که هایت ما هم یعنی ارتفاعمون دقیقاً اندازه 200 پیکسله
عرضمون بود یه مربع میشد دیگه، درسته؟ خب حالا این مربع رو اگر بوردر ریدیوس بهش بدیم 50% چی میشه؟ دایره به ما میده. دقیقاً ما همین کار میتونیم با عکسمون انجام بدیم، با تمام این باتن ها و تمام این اینپوت ها انجام بدیم و هر المان دیگه که تو صفحمون داریم. فقط کافیه که طول و عرضش یا ارتفاع و عرضش یکسان باشه، مربع باشه تا بتونیم با بوردر ریدیوس 50% دایره تشکیل بدیم. خب همون 20 پیکسل فعلا باشه. کل لاگین کاردمون هم میتونیم همین کار کنیم. اگه به لاگین کاردمون هم بوردر ریدیوس بدیم یه همچین شکل قشنگی بهمون میده. الان خیلی قشنگتر از نسخه قبلی شد. نسخه قبلیمون CSS نداشت اصلا، پس این لینک انگار نبودش. اگه این لینک رو کامنت کنیم تفاوتش رو کاملا حس میکنیم. ببینید یه همچین تفاوت قشنگی داره. پس جلسه بعد با چند تا خط CSS یه کاری میکنیم که خیلی حرفه‌ای تر به نظر میاد، وسط چی نشون میکنیم و خیلی چیزای قشنگ تر بهش اضافه میکنیم. چالش امروز اینه که این کارت پروفایل رو با هر چیزی که تا الان یاد گرفتیم بسازیم. اصلا کد خارجی نیاز نداره، همه کدهای HTML و CSS رو تا الان توی دوره یاد گرفتیم. میتونید حتی بهش رنگ بدید. اگه این ویدیو برات مفید بود خوشحال میشم که کانال رو سابسکرایب کنی، چون کل این مسیر رو قراره با هم قدم به قدم به صورت رایگان پیش بریم. حتما تمرین امروز رو روی پروژه خودت پیاده سازی کن، چون جلسه بعد قراره چند پله حرفه‌ای ترش کنیم. میبینمتون.